आपके पास एक रिवायत भी ऐसी नहीं है कि जो सही हो। अमीर المؤمنین فی الرواية والتحديث। सवाल रखा था कि एक सही सनद रिवायत लाएं, किसी में जुरत नहीं हुई। امیر المؤمنین در حدیث شما بهش اشکال کرده. मैदान में तशरीफ़ लाते हैं अली मुआविया साहब, لحن هم داشته، هزار اشکال هم داشته، فتوای اشتباه هم میداده، روایت هم بلد نبوده و چی و چی و چی و چی. نه، امام باید قبول بکنه. ما پیر ما سرمی القابی که شما دادید آمده یه جواب نقضی داده. مثلا شما روایت دارین که امام صادق زراره رو لعن کرده، الان باید 2 ساعت بیاد جواب ما رو بده. औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम नाज़रीन की खिदमत में अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। नाज़रीन, चंद साल पहले, तकरीबन 10 साल का अरसा गुजर गया, एक चैलेंज जो है वलियस्ट के प्लेटफार्म से हमारे उस्ताद बुज़ुर्ग जवाद अबुल कासमी साहब ने, जो उलमाए अहले सुन्नत हैं, उनकी खिदमत में रखा था कि आपके पास एक रिवायत भी ऐसी नहीं है कि जो सही हो। अगरचे आपने अपनी किताबों के नाम तो रख लिए, वो नाम आपने इसलिए रख लिए ताकि लोग मुतवज्जे ना हो कि हमारे पास सही रिवायत नहीं है, बस उसका नाम रख दिया सही बुखारी, सही मुस्लिम, इस तरीके से। तो लिहाजा एतराज़ किया था, सवाल रखा था कि एक सही सनद रिवायत लाएं। किसी में जुरत नहीं हुई, जो अहले सुन्नत के जितने भी बड़े बड़े मौलवी हैं, किसी में ये जुरत नहीं हुई कि वो एक रिवायत लाए। मैदान में तशरीफ़ लाते हैं अली मुआविया साहब, रिवायत मुअत्ता इमाम मालिक से पेश करते हैं और उसकी सनद पर जो एतराज़ात उस्ताद ने किए थे उनके जवाबात देने की नाकाम कोशिश करते हैं। अब देखते हैं कि जो उन्होंने जवाबात दिए, इल्म रिजाल में, उनके इल्म हदीस में आया उन जवाबात की कोई वक़्त है या नहीं है, और वो सनद जो उन्होंने कोशिश की है कि सही साबित करें, आया वो सही साबित हो सकती है या नहीं हो सकती, इसके ऊपर इंशाअल्लाह आज गुफ्तगू करेंगे उस्ताद के साथ, और जो अली मुआविया के एतराज़ात थे उनके जवाबात उस्ताद से लेंगे। अस्सलामु अलैकुम उस्ताद। علیکم السلام و رحمت الله، وقتون بخیر. بسم الله الرحمن الرحیم. ما روایتشون آورد، گفتیم که این روایت اولا طبق مبنای شعبة ابن الحجاج اشکال داره. ببینیم شعبة ابن الحجاج کیه؟ شعبة ابن الحجاج الامام المشهور العلم المنشور فی المناقب مذکور له التقشف و التعبد و التکشف عن الاخبار و التشدد امیر المؤمنین فی الرواية و التحدیث. امیر المؤمنین در تحدیث کیه؟ شعبة ابن حجاج. و زین المحدثین فی القدیم و الحدیث. اکثر عنایتی به تصحیح الآثار. درسته؟ بله. پس امیر المؤمنین در حدیثه. یه عبارتی ازش خوندیم، کل حدیث لیس فیه سمعتو یا لیس فیه حدثنا او اخبرنا فهو خل و بخل. شعبه اینو گفته، امیر المؤمنین در حدیث شما این حدیث رو قبول نداره. حالا شما میخوای بگی من قبول دارم، خب من چیکار کنم؟ آقا 1000 نفر دیگه قبول دارن، نداشته باشه، داشته باشن، که برای من مهم نیستش. که من گفتم یه روایت بیار خود سنی‌ها بهش اشکال نگرفته باشن. ما اینجا سنی امیر المؤمنین در حدیث شما بهش اشکال کرده. میگی نه یه تعریف دیگه اومده. خب منم میدونم شما هر وقت گیر کردین 100 تا تعریف درست کردین. بله. اصلا اشکال ما به شما همینه که هر کجا گیر میکنید یه قاعده فی جاده فری درست میکنید. نه این گفته حالا یه جوری درستش میکنیم. نه این گفته من نه، یه چیزی میخوام که خود سنی‌ها بهش اشکال نگرفته باشه. اونم امیرالمومنین در حدیثتون. این نکته اول. نکته دوم، گفته که اشکالی که بر یحیی اولین راوی گرفتید، این آدم درسته وسط گفتن وسط در حدیثه، ولی خب وسط در حدیثه دیگه، خب وسط در میشه حسن، نمیشه صحیح که. خب همینو گفتیم، شما گفتیم یه روایت اشکال نداشته باشه. کسی که اصلا، حالا شما ادعا میکنید این آدم جرح ندارد، اما همین مقدار که اصلا از اهل حدیث نبوده، من از صحیح مسلم برای شما آوردم عبارت رو. کسی که اهل حدیث نبود این آدم اصلا قبول نمیکردن حدیثشو. لیس به اهل ان یروان. نکته بعد، ما چندین اشکال در مورد خود مالک آوردیم. گفتیم مالک مدلس بوده، بدترین نوع تدلیس داشته، جواب که نمیدن. چندین اشکال مطرح کردیم. یه قاعده است،
من ثبت عدالته و امامته عند الامه لا یؤثر فیه جرح ولا مفسرا. خب ما به همین میخندیم. کسی که من عالم سنی او رو امام میدانم زنام بکنه، لواطم بکنه، فحشام بکنه، دروغم بگه، این از امامت ساقط نمیشه. مثل خلیفهشون چجوریه؟ یه خلیفه هر گناهی کرد، کلیپ هست دیگه، آمد در پخش زنده زنا مرتکب شد، نه این خلیفه است، از عدالت هم نباید ساقطش بکنی، اعتراض هم نباید بکنی. خب اشکال ما به شما همینه، به این قاعده هاتونه. بله این درسته به مالک اشکال کردن، اشکالش هم مفسره ها، وارده ها، ولی خب اشکال وارد این امامه، ما که نمیتونیم به امام اشکال بگیریم. خب همین بگیم، به اصطلاح ما ایرانی ها میشه کوسه و ریش پهن. کوسه اینه که ریشش در نمیاد، بگی این آدم کوسه است ولی ریشاش پهنه. خب مگه میشه کوسه و ریش پهن باشه؟ مگر میشه امام باشه و جرح مفسر داشته باشه؟ اگر داره پس امام نباید باشه. دقیقاً میخواستم به همین جا برسم. من از شما تشکر میکنم آقای علی معاویه، شما با همین حرفت به همه ثابت کردید اینی که ما شیعه ها میگیم علم رجال اهل سنت تناقض داره و قابل حل نیست. همینه. بله جرح مفسر هم داره، آدم این به اصطلاح تدلیس تسویه هم داشته، بدترین نوع تدلیس، لحن هم داشته، هزار اشکال هم داشته، فتوای اشتباه هم میداده، روایت هم بلد نبوده و چی و چی و چی و چی. نه امام باید قبول بکنیم. خب ما گیر ما سر این القابی که شما دادین، جعفر ابن محمد صادق را که دیگه اول الناس بود گذاشتید کنار، رفتید سراغ مالک، رفتید سراغ ابو حنیفه. حالا اینا هم در حد خودشون زحمتی کشیدن، ما نمیخوایم خیلی تو سرشون بزنیم، اما اینا رو نمیشه ما صحیح حساب بکنیم. صحیح یعنی اشکال علمی برش نتوان گرفت. پس راجع به آقای علی معاویه هم به نظرم زیاد لازم نیست وقت بذاریم. آمده یه جواب نقضی داده، مثلا شما روایت دارین که امام صادق زراره رو لعن کرده. خب ما شیعه تقیه رو داریم، شما سنی تقیه رو دارید. ما شیعه میگیم امام صادق تقییتاً برای حفظ جان زراره او رو لعن کرده. تو خود روایت هم اومده، دقیقاً تو همون روایت حضرت توضیح دادن به پسر زراره. شما میخوای بگی مثلا مالک ابن انس به خاطر تقیه حدیث تسویه کرده، مالک ابن انس به خاطر تقیه روایت بلد نبود، مالک ابن انس به خاطر تقیه غلط میخوند، مالک ابن انس به خاطر تقیه فتوا اشتباه میداد. نشد. ما شیعه ها با یک کلمه جواب تو میدیم. حالا الان من میدونم، الان چند دقیقه صحبت کردم، 4-5 دقیقه بیشتر شد. الان باید 2 ساعت بیاد جواب ما رو بده. خب خیلی ممنون استاد. जो अली मुआविया साहब ने इतराज़ात किए थे वो वाक़ई खंदादार थे, मज़ाहिया किस्म के इतराज़ात थे, और जो आखिर में उस्ताद ने बयान किया कि जो आपने जवाब नक़ज़ी दिया है वो असलन जवाब नक़ज़ी नहीं है, और आपको थोड़ा सा ये सीखना चाहिए कि जवाब नक़ज़ी कैसे दिया जाता है। तो लिहाजा जो सवाल जो हमारे इतराज़ात अपनी जगह पर किए गए थे, यानी उस्ताद अलम दोबारा माज़शुन ची می‌خوایم ما گفتیم یک روایت بیارن که این روایت طبق مبنای اهل سنت نشه بهش اشکال گرفت. हाँ, ये दोबारा से उस्ताद ने आपके लिए बयान कर दिया अली मुआविया साहब, इसलिए कोशिश करें कि ऐसे نه او که اصلا بلد نیست، علماشون بیان، مفتیانشون بیان، کسایی که اهل کار کردن یه روایت بیارن که نشه بهش اشکال گرفت. तो लिहाजा आपसे नहीं बल्कि तमाम जो जिन्होंने इस इल्म रिजाल और इल्म हदीस में काम किया हो, जिनको कवायद का पता हो, अली मुआविया साहब का तो हम अपने मुनाजरात में भी देख चुके हैं कि एक रिवायत का जो इबारत है उसका तर्जुमा बेचारे नहीं कर पाते थे। तो लिहाजा अली मुआविया साहब आपके बस की बात नहीं है, आप कोशिश ना करें, अपने बड़ों को मैदान में भेजें ताकि वो आकर एक रिवायत लेकर आएँ और उस रिवायत के ऊपर उनका तसल्लुत हो, उन्होंने काम किया हुआ हो और वो इल्मी और दकीक जवाब दे सकें। लिहाजा हमारा वक्त भी बचाएँ और हमारे नाजरीन का भी वक्त बचाएँ। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।